الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز. امروز هم در برنامه دیگری از برنامه‌های خطاهای رایج در عبادات صحبت خواهم کرد و از جمله در مورد وضو داشتیم صحبت می‌کردیم و خطاهای رایجی که در وضو وجود داره. یکی از خطاهای رایجی که خیلی زیاد هست اینه که خیلی این خطا رو انجام میدن و اونم اینه که کامل سر رو مس نمی‌کنن، یه جزء کوچیکی رو مس می‌کنن. وقتی که میگم خطای رایجه معنیش این نیست که وضوشون باطله، اینجا میگم خطای رایجیه و اصل این هست انسان وضوش رو شبیه وضوح رسول الله علیه السلام باشه و مس کردن کامل سر جزو سنت هست. بعضیا فقط همین جلو پیشانیش رو، بالاتر از پیشانیش رو مس میکنه، موهای جلوی سر رو مس میکنه و دیگه بقیه رو ول میکنه. میگه موی سرم به هم میریزه یا ترتیبش به هم میخوره یا نمیدونم شونه زدن مشکله و خیلی از این حالا فرم موهاش به هم میخوره، به خاطر همین وضوش رو ناقص میکنه و به خاطر همین این سنت مهم رو ترک میکنه. بعضی از اهل میگن خب واجبم هست، همونطوری که در میبینیم میگه اونی که پیامبر اکرم در حدیث عبدالله ابن زید ابن عاصم رضی الله عنهما اومده میگه مسح رسول الله صلی الله علیه و سلم برأسه فاقبل بیدیه و ادبر. میگه با هر دو دستش بیدیه، با هر دو دستش سرش رو مس کرد، فاقبل و ادبر یعنی جلو رو مس کرد سپس پشت رو مس کرد، یعنی هم جلو سر پیش جلو رو و هم پشت سر رو با دستش مس کرد. فبدأ بمقدم رأسه حتى ذهب بهما إلى قفاه ثم ردهما إلى مكانه الذي بدأ فيه. میگه از اول پیشانیش شروع میکنه تا میرسه پشت سر، دفعه دیگه برش گردون. یعنی فرض کنید این دوری سر هست، از جلو سر شروع کرد تا پشت، پس دوباره برگردون به جای اول. این حدیث متفق علیه است. اما کسی که موش زیاده، موش یعنی یک موی زیادی داره، چه مرد باشه چه زن، یعنی سرش رو مس میکنه به طرف اتجاه مو، جهت مو کدوم طرفه، اینطوری موی سرش رو مس میکنه و تا آخر همش مس میشه و هیچ ایراد و اشکالی. همونطوری که بعضی از علم میگه یجب علیه مسح ما استرسل من الشعر، اگه از دو تا زلف هست اومده اینطوری، هر دو رو اینطوری مس میکنه، اگر رو پشت از پشت مس میکنه، به هر حال در جهت مو سرش رو مس میکنه. در حدیث دیگری که حدیث ربیع بنت معوذ هست میگه ان رسول الله صلی الله علیه و سلم توضأ عندها فمسح الرأس كله من قرن الشعر كل ناحية لمنصب الشعر ولا يحرك الشعر عن هيئته. میگه پیامبر اکرم علیه السلام موهاش رو، میگه خونه ما بود، وضو گرفت و سرش رو مس کرد، میگه تا فرق سرش رو مس کرد از هر ناحیه‌ای که بود و موها رو به هم نمیزد به خاطر مس کردن، هر طوری که بود همونطوری مس میکرد و این هم جزو سنت‌های مهمه. و نقطه دیگری که وجود داره، بعضیا که مس میکنن یه بار مس میکنن، بعضیا که تکرار میکنن، ببخشید بعضیا که مس میکنن 3 بار مس میکنه، فکر میکنه مس کردنم مثل چیه، مثل بقیه اعضای. نه، در مسح سر تکرار وجود نداره، یه بار مسح سر کنید کافیه، 3 بار مسح سر نداریم. این خلاف سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم هست که علی در وصف وضوی پیامبر این گونه میگه مسح برأسه واحده، میگه سرش رو یه بار مسح کرد، اعضای وضو رو همه رو 3 بار شست ولی مسح سر رو 1 بار انجام داده است. همونطوری که در زاد المعاد اومده الصحیح انه لم یکرر
مسح رأسه. میگه وضوء صحیح و روایت صحیح این هست که پیامبر اکرم علیه السلام برای وضو گرفتن مسح سر رو 3 بار انجام ندادن، 1 بار انجام دادن مسح سر. و درست نیست قیاس کردن در اینجا، بگید ما سر رو هم قیاس میکنیم به بقیه اعضا. در عبادات قیاس وجود نداره. این یک موضوع. موضوع بعدی که وجود داره و البته خب موضوع اختلافی است در اصل. بعضیا برای اینکه گوششون رو مسح کنن میان آب دوباره دستاشون رو خیس میکنن یا آب جدید برمیدارن برای مسح گوش، در حالی که برای مسح گوش نیازی به آب جدید نیست، چون پیامبر فرمود گوش ها جزو سر هستند و با همون آبی که گرفته شده. ببینید کی میگه؟ شیخ ابن عثیمین میگه لا يلزم اخذ ماء جديد للاذنين بل ولا يستحب على القول الصحيح لان جميع الواصفين لوضوء النبي لم يذكروا انه كان ياخذ ماء جديدا. میگه جمیع کسانی که ذکر کردند که پیامبر وضو میگرفته نگفتن که وضو برای گوش هم آب جدیدی برمیداره. خب در نزد مالکی این گونه نیست. البته مالکی ها برای گوش هم آب جدید برمیدارن. اما یکی دیگه از کارهایی که انجام میدن بعضیا مسح کردن گردنشون رو، از پشت گردن تا همه رو مسح میکنن و این اعتقاد غلطیه و این کاری است که از پیامبر نیومده. کسانی که این کار رو انجام میدن خلاف سنت دارن انجام میدن، از خودشون دارن این چیز رو احداث میکنن. فقط اومده مسح سر و مسح گوش اومده، اما مسح گردن، پشت گردن و جلو نیومده. همونطوری که ابن القیم میگه لم یصح عنه فی مسح العنق حدیث البته. میگه در مسح گردن هیچ حدیثی نیومده. ابن باز هم میگه مستحب نیست و اصلا مشروع نیست. مسح سر فقط هست و مسح گوش ها، اما گردن به هیچ وجه. پس یکی از خطاهای رایج مسح گردن هست. گردن رو مسح کردن خطای رایجی است، نباید این کار رو انجام بدید. و از جمله خطاهای رایج دیگری که وجود داره، مثلا این کسی که داره وضو میگیره نه ساعتش رو تکون میده آب زیرش بره، نه انگشترش رو جابجا میکنه تا آب زیر انگشترم آب بره. این دوتا باید حتما انجام بشه. اون کسایی که ساعت پوشیدن، اون کسایی که انگشتر به دست دارن، باید حتما انگشترشون رو تکون بدن که آب زیر انگشترها بره. و این قضیه مهمیه و حدیث میگه در روایتی است که ابن سیرین اومده بحث میکنه، همونطوری که در میگه کان ابن سیرین یغسل موضع الخاتمی، موضع خاتم، جای خاتم ها انگشتر رو میشست. و این موضوع مهمیه که انسان باید حتما مواظب باشه که تحریک، تکون دادن انگشتر، جابجا کردنش یا ساعت شرط رسیدن آب به زیر اون جایی است که انگشتر قرار داره. و چیز دیگری که هست اون همین که آب به تمام اعضای وضو برسه. یعنی هر چیزی که مانع رسیدن آب به عضوی از اعضای بدن میشه باید این رو برداشت. میگه یک شخصی وضو گرفت، ان رجلا توضأ فترك موضع ظفر على قدمه فابصره النبی. میگه به اندازه یک ناخن، به اندازه ناخونی در پشت پاش شسته نبود. پیامبر این رو دید. پیامبر علیه السلام فرمود ارجع فاحسن وضوءک، گفت که برگرد وضوت رو درست کن. میگه فرجع ثم صلا، برگشت وضو رو دوباره گرفت و سپس نماز خوند. و در حدیث در امام نووی میفرماید که ان من ترک جزءا یسیرا مما یجب تطهیره لا تصح طهارته. میگه اگه کسی یک جزو کمی رو از اعضای وضو نشست عمدن یا سهوان یا عمدن، سهوان البته خب اگه کسی بهش یادآور کرد باید حتما متوجه بشه، بره دوباره تکرار کنه. ولی اگه کسی بهش نگفت و ندید و نفهمید، اون دیگه خب
رفع القلمه. اما باید دقت کنه که هیچ جایی از اعضای وضو نباشه که شسته نشود و خیس نشده باشد با آب. قاعده عامی که وجود داره انما کان له جرم یحول دون وصول الماء الى البشرة، هر چیزی که این قاعده است، هر چیزی که مانع رسیدن به آب به عضوی از اعضای بدن بشه باید برداری. جرم داشته باشه نذار آب بهش برسه. و جالب است که میگه وضو صحیح نیست. حالا شما مثلا میبینی کسی یه حالا چیزی رو زده روی انگشتاش، لاک زده روی انگشتاش، میخواد وضو بگیره، خب نمیذاره این لاک، از جلوگیری میکنه از رسیدن آب به سر ناخنت و ناخن رو نمیشوره، در نتیجه وضو باطله. برای اینکه وضو صحیح باشه حتما اون لاکا رو برداری. یا کسی فرض بکن هر مانع دیگری رو اضافه میکنه به صورتش، به عضوی از اعضای وضوش و آب بهش نمیرسه، در نتیجه میگن وضو باطله، باید حتما بره و این رو برداره، وضو رو دوباره بگیره و این خیس بشه. این از خطاهای رایجه که ما چیزهایی که روی اعضای وضومون هست اونها رو بر نمیداریم. یکی دیگه از خصایص دیگری یا خطاهای رایج دیگری که وجود داره وضو گرفتنه. یعنی چی؟ یعنی یک کسی وضو داره و دوباره میاد وضوی دیگه رو این میگیره، فکر میکنه تکرار وضو بدون حاجت و نیاز خوبه. نه، هر وقتی که یعنی وضو تو اگه داری نیازی نیست وضو روش بگیری دوباره. و اگر انسان وضو گرفت نمازشو میخونه، اگر نماز نخون نیاز نیست وضوی دیگری بگیره، مگه اینکه بخواد وضو داشته باشه. اگه کسی وضو گرفت الان نمیخواد نماز دیگه ای بخونه، میخواد دوباره وضو بگیره، این مستحبه در حقش، ولی میتونه با همون وضو هم نماز بخونه. من صلى بوضوئه صلاة ولو نافلة فتجديد الوضوء في حقه مستحب، ومن لم يصلي بوضوئه الأول شيئا من الصلوات لا فرضا ولا نفلا فلا يستحب له التجديد. اما اگه کسی وضو گرفت و نماز نخوند، یعنی وقت نماز نشده بود، نیاز نیست دوباره تجدید کنه. تجدید وضو بدون نیاز به وضو گرفتن یک خطای رایجی است که وجود داره و خیلی ها هستن وضو میگیرن، دوست دارن هی وضو بگیرن، فکر میکنن وضوی زیاد گرفتن بدون وضوی اولیش باطل نشده دوباره وضو میگیری. اگه وضو باطل شد دوباره وضو گرفتی، داشته باشی وضو رو خوبه ولی مستحب. اما اینکه نه نمازی باش خوندی، نه وقت نماز دیگری شده و نه وضو هم باطل شده، تجدید وضو کردن در این صورت اشتباه و آب به هدر دادن است و جایز نیست. و بعضی فکر کردن برای هر نمازی باید وضویی بگیره، فکر کرده واجبه. شیخ الاسلام ابن تیمیه میگه الراجح من الاقوال هو الذي عليه جمهور السلف والخلف من الامر بالوضوء انما هو لمن لم يكن على وضوء. میگه ابن تیمیه میگه رحمه الله، میگه واجب اونی که میگه جمهور سلف و خلف همه به این رو قبول دارن، اینه که امر به وضو گرفتن برای کسی که وضو نداره. اما اونی که وضو داره نیاز نیست که دوباره وضو بگیره. حالا فرض کنیم کسی وضو گرفته، نماز ظهر خونده، وقت نماز عصر میشه باز وضوشو داره، باطل نشده، نرفته دستشویی، باطل نشده، وضوش هست. در اینجا لازم نیست یه بار دیگه وضو بگیره برای اینکه نماز عصر رو بخونه، چون وضوی قبلیش هنوز هست. پس خطای رایجی است که بعضی فکر میکنن برای هر نمازی باید یه وضوی جدید باید بگیری. و ما در روایت داریم که میگه اما اگه کسی و من حضره وقت الصلاة و هو على وضوء فلا يجب عليه ان يتوضا، واجب نیست که وضو بگیره. پیامبر اکرم علیه الصلاة والسلام یتوضا لكل صلاة و احیانا یصلی جمیع الصلوات بوضوء واحد. بعضی وقتا همه نمازها رو با یه وضو میخوند، یعنی وضوش رو داشت، از صبح وضو داشته، باطل نبوده تا نماز عشا.
اگه کسی بتونه این گونه مثل پیامبر وضوش رو نگه داره اشکال نداره. پس این عمل کرده پیامبر دلیلی است برای اینکه ما میتونیم مادامی که وضو رو داریم میتونیم 2 نماز 3 نماز وضومون مادامی که سر جاش هست دیگه نیازی نیست به اینکه تجدید وضو بکنیم مگه اینکه نیاز داشته باشیم و اگر این کارو بکنیم اشکال نداره، ولی فکر نکنیم که نمیشه نماز رو با وضوی قبلی خوند. میشه با وضوی قبلی خوند، ولی اگه میخوای تجدید کنیم اشکال نداره. در حدیث بریده اسلمی هست که میگه ان النبی صلی الله علیه وسلم صلی صلوات یوم الفتح، در روز فتح مکه پیامبر همه نمازها را به وضوء واحد، با یه وضو همه نمازها را خوند. و مسح علی خفیه فقال له عمر رضی الله عنه لقد صنعت اليوم شيئا لم تكن تصنعه قال صلی الله علیه وسلم عمدا صنعته یا عمر. میگه حضرت عمر گفت که یا رسول الله کاری رو امروز کردی که قبلا این کارو نمی‌کردی، یعنی قبلا نمازهات رو همراه با وضو نمی‌خوندی. ببینید وقتی که میگیم همه با یک وضو، چون در فتح مکه بوده نماز ظهر و عصر رو جمع خونده قصر و جمع و نماز عشاء و مغرب رو هم قصر و جمع خونده. در اینجا فاصله ها میتونسته خیلی زیاد نباشه و یا همونطوری که از خاص پیامبر بوده از نماز فجر تا نماز عشاء رو هم وضوش رو داشته و همونطوری که حضرت عمر بهش گفت کاری رو کردی که قبلا نمی کردی، گفت که عمدن این کار رو کردم. چرا عمدن؟ به خاطر اینکه مردم بدونن مادامی که وضو داری نیازی نیست تجدید وضو کنی. خوبه اگه تجدید وضو کردی ولی نیازی نیست مادامی که وضو تو داری. و خطاهای دیگری وجود داره که اینها رو هم در وقت دیگری در برنامه دیگری برای شما توضیح خواهم داد. تا برنامه دیگر، تا وقت دیگر، همه شما را به خدای بزرگ میسپارم و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. خدا نگهدار شما.